سلام، به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور نون برگر رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. ابتدا 120 میلی شیر ولرم و یک قاشق غذاخوری خمیر مایه رو با هم مخلوط میکنم و 10 دقیقه استراحت میدم تا خمیر مایه به عمل بیاد و حجمش 2 برابر بشه. برای 8 عدد نون برگر سایز کوچیک به 300 گرم آرد نیاز داریم. وقتی خمیر مایه حجمش 2 برابر شد به آرد اضافه میکنیم و 1 دونه تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری شکر و 1 قاشق چایخوری نمک رو بهش اضافه میکنم و همه رو با هم مخلوط میکنم. وقتی کمی مواد مخلوط شد از داخل ظرف برمی‌دارم، سطح کار رو آرد پاشی میکنم و خمیر رو 10 دقیقه ورز میدم تا نرم و یک دست بشه. بعد برای 15 دقیقه داخل ظرف میذارم و روش رو با سلفون و پارچه میپوشونم. بعد از 15 دقیقه خمیر رو از داخل ظرف برمیدارم. بعد 30 گرم کره رو که به دمای محیط رسیده بهش اضافه میکنم و 10 دقیقه ورز میدم. بعد از اضافه کردن کره بافت خمیر از هم باز میشه. به ورز دادن ادامه میدم تا وقتی به دست نچسبه. موقع ورز دادن هم چند مرتبه خمیر رو به سطح کار بزنید. این کار باعث میشه که گلوتن آرد آزاد بشه و خمیر نرم و بهتری به دست بیاریم. برای درست کردن برگر به همراه یه سس مخصوص میتونید روی لینک بالا بزنید و ویدیو بیگ مک رو تماشا کنید. دو مرتبه خمیر رو داخل ظرف میذارم و روش رو با سلفون و پارچه میپوشونم و برای 1 ساعت استراحت میدم تا حجم خمیر 2 برابر بشه. توی این مرحله خمیر رو از داخل ظرف در میارم و با وردنه خمیر رو پهن میکنم و به 8 قسمت مساوی تقسیمش میکنم. اگه بتونید از ترازو هم کمک بگیرید خیلی بهتر میشه برای اینکه همه چونه ها یک اندازه میشه. بعد الان هر قسمت رو گرد میکنم و داخل سینی فر میذارم.
اگه بخواید که نون برگرتون بلندتر بشه میتونید خمیر رو داخل قالب گرد بذارید. اگه قالب اندازه مورد نظرتون رو نداشته باشید خیلی راحت میتونید با این روش تو خونه رینگ درست کنید. اول کاغذ 30x30 رو تا میکنم و دورش رو با فویل میپوشونم. میتونید فقط از فویل استفاده کنید ولی من داخلش کاغذ میذارم تا بهتر وایسه. بعد انتهاشون رو به هم وصل میکنم. اگه تو خونه منگنه داشته باشید میتونید استفاده کنید وگرنه من با یه نوار فویل به هم وصلشون میکنم. با این روش شما میتونید انواع قالب ها رو تو خونه درست کنید. برای اینکه روی نون خوش رنگ و براق بشه یه دونه تخم مرغ و 4 قاشق غذاخوری شیر رو با هم مخلوط میکنم و میذارم کنار تا خمیر حاضر بشه. توی این مرحله با چرتکه همه سطح خمیر رو آغشته به تخم مرغ میکنم و کمی کنجد هم روش میریزم. فر رو از قبل به دمای 200 درجه گرم کردم. سینی نون رو داخل فر به مدت 10 الی 13 دقیقه میذارم تا روی نون ها طلایی بشه. اینم از نون برگر ما. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک کنید و نظرتون رو کامنت کنید و برای دوستاتون بفرستین. اگه هم توی چنل ما عضو نیستین حتما سابسکرایب کنید. ممنونم از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردین.